ما در سال 1364 ازدواج کردیم. مهمترین روز زندگیم لحظه‌ای بود که پسرم دنیا آمد، بچه اولم. این شعر، این مصرع حافظ هی تو ذهنم تکرار میشد. من از آن روز که در بند تو هم آزادم. یعنی یه احساس عجیبی بود. من از 4 سالگی میخواستم بچه داشته باشم. یعنی عاشق این بودم که مادر باشم و تمام عمرم به این فکر میکردم. در عین حال که یه آدم ماجراجو بودم، دلم میخواست سفر کنم، یه جا بند نشم، کار هنر بکنم، همه این حرفا، ولی یه نیروی خیلی قوی غریزه مادری داشتم که تقریبا مادر همه هم میشدم. یعنی مادر خواهر برادرم من بودم، مادر دوستام هم میشدم، مادر همه میشدم. این آرزو رو داشتم که بچه داشته باشم. میدونستم که بچه داشتن یه مسئولیت خیلی بزرگه و زندگی به یه شکل دیگه در میاد اگر کسی که بچه داره و بچه نداره. 2 تا موضوع مختلفه. مخصوصا برای زنا وقتی که میخوان بچه داشته باشن و یه کار حرفه‌ای خیلی جدی هم انجام بدن، میدونن که این باید تقسیم بشه و چقدر سخته. یه اتفاقات دیگه اصلا در وجودم افتاد. اینو میتونم بذارم کنار هنر، بگم این 2 تا هر دوی خلاقیت خیلی با ارزشه که خیلی ازش درس میگیره آدم. به عنوان مادر خیلی چیزا یاد میگیره و به عنوان کسی که خلق میکنه، اثر به وجود میاره، اونم باز خیلی درسای زیادی ازش میگیره. این 2 تا برای من همیشه یه ارزش قوی داشتن و هیچ موقع نمیخواستم که از سهم بچه هام بزنم برای این. و تجربیاتی که با بچه هم داشتم، مثلا خمیر مجسمه سازی میگرفتم، بعد اونا هر چیزی که دلشون میخواست به من سفارش میدادن، میشستم بغل دستم و بعد بهم میگفتن یه اژدها درست کن، درست میکردم. میگفتن حالا رستمو درست کن، حالا اینو درست کن. بعد با اونا بازی میکردم. بعد که حوصله‌شون سر میرفت دوباره به هم میزدم، میدادن دستم دوباره. بچه که بودم یه دایه‌ای داشتیم ما، یه پیرزن خیلی خوشگل و مثل تو قصه ها بود که عاشقش بودیم. من یکی از عشاقش بودم که همیشه دنبالش میرفتم. اون به همون یاد داده بود که از کاغذ یه چیزایی ببریم، یه فیگورایی ببریم، بذاریم روی سینی، اونو بزنیم، اون برقصه، اون فیگورا برقصن. بعد اونو برای بچه‌هام درست میکردم، انواع اقسام اینا رو، فیگورا رو درست میکردم، روی سینی بزرگ میذاشتم، میزدم، اینا میرقصیدن. اتفاقا دخترم چند روز پیش برام یه تو وایبر برام یه مسیج، یه پیغام داده بود که همش یاد اون موقع میافتم که اینا رو میذاشتی رو سینی و چهره خودت که انقدر خوشحال بودی که ما رو داشتی خوشحال میکردی و اون تصویرها، اون فیگورایی که میرقصیدن اونجا رو فراموش نمیکنن. اینا تجربیاتی بود که یه تجربیاتی بین هنر و بچه داری بود، بین هنر و مادری بود و واقعا برام لذت بخش بود. یا مثلا قصه های خیلی کوچیک بودن، قصه های شاهنامه رو ساده میکردم، براشون تعریف میکردم. بعد نمایشنامه هایی رو که خیلی دوست داشتم، مثلا آدم است برشت رو براشون تعریف میکردم، خلاصه میکردم، تعریف میکردم اسطوره ها رو، خیلی چیزا رو. و اینا همش یه بازی توأم با لذت بود. میدونین، حالا فکر میکنم که شاید یه بخش بزرگش هنر به من کمک کرد که این رفتار رو داشته باشم با بچه ها. یکی از مهمترین تاثیراش روی تربیت بچه‌هام بود، چون بچه‌هام مثلا میمدن توی آتلیه، اولا خیلی خوب یاد گرفته بودن که مثلا اون میز محترمه، اون صندلی محترمه، وقتی مادر آدم کار میکنه نباید دستشو خط زد، نباید، و خیلی کوچیک بودن. بعد میمدن تو آتلیه، کارای منم چون یه حالت تصویری داستانی داره، میمدن وای میسیدن جلوی این کارا، با دقت نگاه میکردن. بعد میگفتن که این نقاشی خوشگلت اسمش چیه، یا مثلا داستانش چیه، و من براشون تعریف میکردم. خیلی با هم لذت میبردیم تو آتلیه. بین نقاشی و زندگی میخواستم مادر خوبی باشم، میخواستم تو این جمعی که هستم وظیفه خودم خوب انجام بدم. یعنی میخواستم همه خوشحال باشن از اینکه من نقاشم. من یادم اتفاقا یه دفعه
پسرم یه فرمی آورده بود من پر کنم، بعد گفت که شغل تو باید بنویسی. کلاس دوم دبستان بود. گفتم که خب می‌نویسم خانه‌دار. می‌خواستم همینطوری سر به سرش بزنم. گفت که نه تو خانه‌دار نیستی. گفتم چرا خانه‌دارم دیگه، من همیشه تو خونم. گفت نه همیشه تو خونه ولی تو آتلیه میری کار می‌کنی. گفتم که خب باشه کار کنم ولی خانه‌دارم. شروع کرد گریه کردن. گفت تو نقاشی باید بنویسی نقاشی. گفتم چه فرقی میکنه برای تو؟ گفت خیلی فرق میکنه، تو نقاشی. و خیلی خوشحال بود از اینکه من نقاشم. اونجا یه امتحانی بود برای من که ببینم این پسر من دوست داره که من نقاشم یا دوستش مادرش جور دیگه باشه. میخواستم مطمئن باشم، میخواستم حق و حقوق هیچ کس رو اینجا ضایع نکنم، هیچ چیزی رو از بین نبرم، بلکه همه توی این جشن بزرگ زندگی که من تو شریکم، تو این خلاقیتی که یه موهبته که به من داده شده، بقیه هم از این موهبت لذت ببرن. حتی با وجودی که زنجان به دنیا آمدم ولی عاشق تهرانم. تهران و همین هیولا شهر رو دوست دارم. من نقاشی میکنم، کتاب میخونم، معاشرت میکنم. تدریس و نه ولی خیلی وقتا اون کاری که میکردم و میکنم اینه که ممکنه یه نمایشگاهی رو ترتیب بدم که نمایشگاه گردانش باشم یا داور باشم. اونو دوست دارم. بله داوری رو قبول میکنم یا دبیری یا نمایشگاه رو قبول میکنم، برای اینکه اون یه موقعیتیه که کارهای خیلی زیادی رو میبینم که اخیراً اتفاق افتاده تو همین مملکت، چه جوونا چه پیشکسوتا چه همه، و از اینکه اینا رو ببینم و شناخت داشته باشم روش لذت میبرم. گروه دنا رو ما سال 2001 درست کردیم و هدفمون هم این بود که 3 نسل از نقاشان زن رو داشته باشیم. این گروه رو گیزلا و من بنیانگذاری کردیم و از دوستان پیشکسوت و دوستان جوانتر دعوت کردیم. اونا آمدن و تو این گروه شرکت کردن. کاملا تکنیک‌های متفاوت انتخاب کردیم، نسل‌های متفاوت انتخاب کردیم. من از اول تأسیس گروه دنا تا کنون که البته ما هنوز اعلام نکردیم که منحل شدیم، وبسایتمون رو داریم، ولی خب یه چیزی حدود 30 تا نمایشگاه گذاشتیم، تقریبا خیلی از قاره ها نمایشگاه گذاشتیم و میخواستیم یه نوع از هنرمند زن ایرانی رو مطرح کنیم، چون به هر حال بیرون از ایران یه تصوری هست گاهی اشتباه، اصلا مثل وجود افرادی مثل ما اونجا مخصوصا در اون سالها اصلا شناخته شده نبود و وقتی میمدن کارهای ما رو به عنوان نقاش زن میدیدن به ما میگفتن ما اصلا فکر نمی‌کردیم ایران نقاش مرد داره، چه برسه به نقاش زن، اینقدر خوب، اینقدر قوی. و در کنارش ورکشاپ هایی گذاشتیم که خیلی اهمیت داشت، مثلا با زنای مهاجر توی پاریس، توی ابوظبی، توی نمیدونم شارجه. آخریش که به حالت فستیوال اجرا شد خیلی در واقع کار برد، 6 ماه. من مدیر گروه بودم از اول تا آخر. 6 ماه کار برد، خیلی زحمت کشیدیم. هم فیلم بود، هم تئاتر بود، هم موسیقی بود، هم عکس بود، هم مجسمه بود و هم نقاشی و همه زن. فکر کنم 2007. بعد من همیشه علاقه داشتم که ما بریم تو شهرستان هم نمایشگاه بذاریم، برای اینکه فکر میکردم الگوی زنده به عنوان یه زن بیشتر از هر حرفی نشون میده که در نسل‌های مختلف وقتی که یه زنی 30 ساله داره کار میکنه، 20 ساله داره کار میکنه، 35 ساله داره کار میکنه، این نشانه اینه یعنی میشه کار کرد، یعنی با هر شرایطی میشه کار کرد. حتما هم خودمون سفر میکردیم، یه پرسش و پاسخ هم میذاشتیم. معمولا تو نقاشی این نیست، مثلا تو سینما و تئاتر اینا اتفاق میفته ولی تو نقاشی نیست. اینا همه تجربیات بود که من از تئاتر و سینما داشتم و دلم میخواست که توی نقاشی داشته باشیم. میرفتیم اونجا میشستیم و سوال میکردن از ما و خیلی ها میمدن به ما میگفتن که خیلی براشون، مثلا دخترای جوون که دانشجوی هنر بودن میگفتن ما امید پیدا کردیم که پس اگه تلاش کنیم، پس اگه ادامه بدیم میتونیم. چون خیلی ها این تصور رو دارن که وقتی یه زن هنر میخونه بعد که ازدواج میکنه دیگه نمیتونه، حالا شاید بتونه ولی بچه دار بشه دیگه نمیتونه، اگه 2 تا بچه دار بشه اصلا نمیتونه. ولی وقتی که اینو میدیدن زنده که اینطوری نیست و میشه ادامه داد، ما میخواستیم این امیدو در دل این افراد ایجاد کنیم. رفسنجان نمایشگاه گذاشتیم، زنجان، یزد، اصفهان،
بعد تو اون نمایشگاه که میذاشتیم هنرمند مهمان میذاشتیم، هنرمند جوون و هنرمند پیشکسوت، برای احترام به اونا و معرفی این هنرمندای جوون که همه اینا نتایج خیلی خوبی داشته. گروه مستقل بودیم، خیلی تو چین گذاشتیم، مثلا توی هلند و نمیدونم فرانسه و اسپانیا و فنلاند و نروژ و من تمام مدت میشستم این فاصله ها رو نگاه میکردم، مثلا یه برنامه‌ریزی میکردم برای یه نمایشگاه که کار بره هلند و بعد بره مثلا فنلاند و بعد بره نروژ در یه مسیری که مقرون به صرفه باشه، از نظر فرستادن کار، از نظر نمیدونم کنترل کردن کار، همه چی. و گروهمون هم یه گروه خیلی خوبی بود که اکثرا هر کدوم مثلا یکی فرانسه بلد بود، یکی آلمانی بلد بود، یکی انگلیسی بلد بود، زبان‌های مختلف. تو این نمایشگاه که می‌ذاشتیم خارج از ایران هم مثلا 2 تامون یا 3 تامون اگه میرفت مصاحبه می‌کردیم، به هر حال میموندیم تو نمایشگاه‌ها جواب میدادیم. تو جاهای خیلی خوبم نمایشگاه خیلی خوبی گذاشتیم. یه گروه خیلی موفقی بود و خیلی انسانی و دوستانه با همین گروه تشکیل دادیم و بعد دیگه به تدریج اتفاقاتی افتاد. بعضی از اعضای گروهمون یا خارج شدن یا فوت کردن یا نمیدونم مریض شدن یا بالاخره یه چیزایی پیش اومد که تعدادمون کم شد. با 12 نفر شروع کرده بودیم، رسیدیم به 7 نفر و اسم گروهمون هم گذاشتیم دنا، برای احترام به طبیعت. دنای قله متواضعیه و یه اسم زنون است. با یه دید اینطوری این گروه رو درست کردیم و کار کردیم.